آقا سلام، حالتون چطور؟ امیدوارم که حالتون خیلی خیلی خوب باشه. خوش اومدین به ویدیو خفن. و آقا بریم سری سراغ اصل مطلب. آقا ما توی این ویدیو به درخواست خیلی از بچه‌ها، همون توی ویدیویی که اتچمنت گفتم بهتون که کامنت بزنید زیر این ویدیو مثل هر گونه که میخواین اتچمنتش بدم. و جز اولین کامنت های اون ویدیو اتچمنت DLQ33 بود به درخواست چند از بچه‌ها و منم دیگه به حرفشون گوش دادم. این ایجاد دارین همین کامنت های بچه‌ها رو میخونین به اتوماتشون دیلو بده. منم قبول کردم، گفتم اوکی و قراره که اتچمنت دیلو بهتون بدیم. بریم سریع سراغ اصل ویدیو و تست کردن اتچمنت. خب آقا این اتچمنت که دارم بهتون میدم قوی ترین و بهترین اتچمنت DLQ33 برای بتل رویال هستش و حتما بهتون پیشنهاد میکنم که اتچمنت بزنید حالشو ببرید. برای توی این اتچمنت DLQ33 اگر به هد انمی دقیقا هدش شلیک کنین توی بتل وان شات میشه، چون آره دیگه، چون به هد انمی بزنید 360 تا دمیج میخوره که دقیقا وان شات دیگه. و اینکه دوستان اگه به نقاط دیگرش توی بدن انمی شلیک کنه معمولا 150 دمیج میخوره که دمیج میده، وان شات نمیشه مگه اینکه طرف خود انمی دمیج باشه. آقا اینجا تست همین نقطه زنی همین دیل بودش که همین تکون نخوره، ایمش رو انمی باشه. الان هم داریم رو انمی ها تستش میکنیم همونطور که داریم میبینید. معمولا بیشتر تو بتل با دوتا شات میندازه دیگه. معمولا من واقعا هرچی پیدا کردم اتچمنت پیدا نکردم وان شات کامل دیگه اینجا باشه، مگه اینکه دیگه طرف هدشو بزنه یا طرف دمیج باشه و این دیگه نهایت طرف دو شات میکنه یا اگر بعضی وقتا شد وان شات هم میکنه. و بله دیگه همونطور که داریم میبینیم دیگه داریم رو انمی ها تست میکنیم و آره دیگه اتچمنت هم دوستان آخر ویدیو میذارم، حتما بریم بذارید و حالشو ببرید. و آره دیگه اینجا دارم هیپ تست میکنم، دارم اینجا هیپ میزنم، اینجا هم هدشون رو میزنم، همونطور که داریم هدشون میزنیم وان شات میشن. آره دیگه همونطور که داریم میبینید خیلی خوب عالی. و آره دیگه دوستان باور کنید دیگه شما مثلا زیر این ویدیو مثلا یکی ممکنه مثلا یه هیت بده که مثلا چرا وان شات نمیکنه فلان میشه بدتر اتچمنت فلان. دوستان باور کنید دیگه بهتر از اتچمنت وجود نداره، چون من رفتم گشتم چوسیجو کردم تست کردم این بهترین اتچمنت DLQ33 هست، چون اتچمنت از هوش مصنوعی گرفتم و خودم از چند تا سایت و جای معتبر رفتم مطالعه کردم. و دوستان دیگه معطلتون نمیذارم از اتچمنت DLQ33 بریم لذتشو ببرید.